فصل دهم. شریعت موسی تصویر کاملی از حقایق آسمانی نبود، بلکه فقط از چیزهای نیکوی آینده از پیش خبر می‌داد. مثلا سال به سال طبق شریعت همان قربانی‌ها را تقدیم می‌کردند و با وجود این عبادت کنندگان نتوانستند به کمال برسند. اگر این عبادت کنندگان فقط یک بار از گناهان خود پاک می شدند، دیگر خود را گناهکار نمی دانستند و تمام این قربانی ها موقوف می شد. اما در عوض این قربانی ها همه ساله گناهان آنها را به یادشان می آورد. زیرا خون گاف ها و بز ها هرگز نمی تواند گناهان را برطرف نماید. به این جهت وقتی مسیح می خواست به جهان بیاید فرمود، تو خواهان قربانی و هدیه نبودی، اما برای من بدنی فراهم کردی، از قربانی های سوختنی و قربانی های گناه خوشنود نبودی. آنگاه گفتم ای خدا، من حاضرم و چنان که در کتاب مقدس آمده است، من آمدم تا اراده تو را به جا آورم. او اول می گوید، خواهان قربانی و هدیه و قربانی های سوختنی و قربانی های گناه نبودی و از آنها خوشنود نمی شدی، با وجودی که اینها بر طبق شریعت تقدیم می شدند. آنگاه می گوید، من آمدم تا اراده تو را به جا آورم. به این ترتیب خدا قربانی های پیشین را منسوخ نموده و قربانی مسیح را به جای آنها برقرار ساخته است. پس وقتی عیسی مسیح اراده خدا را به جا آورد و بدن خود را یک بار و آن هم برای همیشه به عنوان قربانی تقدیم کرد، ما از گناهان خود پاک گشتیم. هر کاهنی همه روزه پیش قربانگاه می ایستد و خدمت خود را انجام می دهد و یک نوع قربانی را مکررن تقدیم می کند. قربانی که هرگز قادر به برطرف ساختن گناه نیست. اما مسیح برای همیشه یک قربانی به جهت گناهان تقدیم نمود و بعد از آن در دست راست خدا نشست و در آنجا منتظر است تا دشمنانش پای انداز او گردند. پس او با یک قربانی افرادی را که خدا تقدیس می کند برای همیشه کامل ساخته است. در اینجا ما گواهی روح القدس را نیز داریم. او قبل از همه می گوید، این است پیمانی که پس از آن ایام با آنان خواهم بست. خداوند می فرماید، احکام خیش را در دلهای آنان می گذارم و آنها را بر افکارشان خواهم نوشت. و بعد از آن می‌فرماید، من هرگز گناهان و خطایای آنان را به یاد نخواهم آورد. پس وقتی این گناهان آمرزیده شدند، دیگر نیازی به قربانی گناه نیست. پس ای برادران، به وسیله خون عیسی مسیح ما اجازه یافته‌ایم که با شهامت از راه تازه و زندگی که مسیح از میان پرده به روی ما باز کرده است، یعنی به وسیله بدن خود به قدس الاقداس وارد شویم. چون ما کاهن بزرگی داریم که بر خاندان خدا گمارده شده است. از صمیم قلب و از روی ایمان کامل دلهای خود را از اندیشه های گناه آلود پاک ساخته و بدنهای من را با آب خالص بشوییم و به حضور خدا بیاییم. امیدی را که با آن معترفیم محکم نگه داریم، زیرا او که به ما وعده داده است به وعده های خود وفا می کند. برای پیشی جستن در محبت و اعمال نیکو یکدیگر را تشویق کنیم. از جمع شدن با برادران در مجالس کلیسایی غفلت نکنیم، چنان که بعضی ها به این عادت کردند، بلکه باید یکدیگر را بیشتر تشویق نماییم، مخصوصا در این ایام که روز خداوند نزدیک می شود. زیرا اگر ما پس از شناخت کامل حقیقت عمدن به گناه خود ادامه دهیم، دیگر هیچ قربانی برای گناهان ما باقی نمی ماند، بلکه فقط دورنمای وحشتناک روز داوری و خشم مهلک الهی که دشمنان خدا را می سوزاند در انتظار ماست. اگر کسی به شریعت موسی بی‌اعتنایی می‌کرد، بدون ترحم به گواهی دو یا سه شاهد کشته می‌شد. پس اگر کسی پسر خدا را تحقیر نموده و خونی را که پیمان بین خدا و انسان را
اعتبار بخشیده و او را از گناهانش پاک ساخته از ناچیز شمارد و به روح پرفیض خدا اهانت نماید، با چه کیفر شدیدتری روبرو خواهد شد؟ زیرا ما می‌دانیم آن که گفت انتقام از آن من است، من تلافی خواهم کرد و خداوند قوم خود را داوری خواهد نمود کیست؟ چه هولناک و مخوف است افتادن در دست‌های خدای زنده. شما باید ایام گذشته را به یاد آورید، وقتی تازه به نور الهی منور شدید و متحمل رنج‌های عظیم گشتید و استوار ماندید. شما بارها در معرض اهانت و بدرفتاری قرار گرفتید و گاهی با کسانی که چنین بدیهاری را می‌دیدند شریک و سهیم بودید. شما با زندانیان همدرد بودید و وقتی اموال شما را به زور می گرفتن با خوشرویی آن را قبول می کردید، چون می دانستید که صاحب چیزی هستید که به مراتب بهتر بوده و تا به ابد باقی می ماند. بنابراین اعتماد خود را از دست ندهید، زیرا پاداش بزرگی به همراه خواهد داشت. شما به صبر بیشتری احتیاج دارید تا اراده خدا را انجام داده برکات موعود را به دست آورید. چنانچه کتاب مقدس میگوید، دیگر طولی نخواهد کشید و آنکه قرار است بیاید خواهد آمد و درنگ نخواهد کرد. مرد نیکو به وسیله ایمان زیست خواهد کرد، اما اگر کسی از من روی گردان شود از او خوشنود نخواهم بود. ولی ما جزو آنان نیستیم که روی گردان شده و هلاک میشوند. ما ایمان داریم و این ایمان منجر به نجات جانهای ما خواهد شد.